چقدر است که روی صحنه است؟ ای خدا مادر من باز به من ده. یک لحظه خاطرمونه که تا حال از دل شما نرفته است. نغمه بود نسوزه آن زمان که با تو بودم. سلام گرم جوشانی خود را به هر یک شما میرسانم تماشاگینان و مخلصان سامانه فرهناز لایف. برنامه گل ناز را آغاز می‌کنیم. مهمان نوبتی ما هستند خال محمد سفرزاد. شما را خوش آمدید میگیم به برنامه گل ناز. خوب تماشاگینان باید بگویم که در برنامه گل ناز چون که شما گفتید مخلصان از من خواهش کرده در زیر کامنتاری های من نوشتید که اپای فرهناز اگر امکانیت باشد آن نفرانی که مشهور هستند کمتر بیارد به برنامه، زیرا آن نفرانی که به انا همین صنعتکاری خود را نو قدم گذاشته ایستادند میخواهند که کم باشد مشهور شوند آن نفران را بیارد. از همین خاطر من سخن شما را گوش کردم و امروز دعوت کردم خال محمد سفرزاد را. اگر خال محمد برنامه گل ناز را تماشا کرده؟ یعنی که خبر دارد چی رو خب سلامت باشد و شاد هستم که امروز مهمان برنامه ما شد. زنده باشد. اگر خال محمد من میفهمونم که برنامه گل ناز از 3 شرط عبارت است. شرط اول من یعنی که سرودخوانی باید برد. من یک سرود را میخوانم آخر سرود با کدام حرفی که تمام شد شما میخوانید. خب شرط دوم من چند سوال ها رو به شما پیشنهاد میکنم آیدی کار و فعالیت کنید. سوم شرط یک سرود خود را پورا بحر مخلصان. خب در آتش عشق تو سوختم خدمم گم تسلی قاش و چشمکات سیاه نگاه تیسلی. ابا هم مجبور کردم که ما گفتم این عشق من بیا برقصه که هنوز نیمه شب است. عشق من بیا برقصه که هنوز نیمه شب است. خوشی شب ما تنها رقص است. خوشی شب ما تنها رقص است. تاجیکستان میکنم شکر کم و بسیار تو میکنم شکران از آزرم و از آزار تو. عمر من می رود و یاد تو هرگز نرود. از دل هم زده ام می تو حاصل نشود. دانه دانه اشک من جانم میچکد از چشم من جانم. من گدای عشق تو جانم تو سلطان قلب من جانم. مرا چون قطره اشک ز چشمم داخته رفته. تو هم ای نازنین قدر مرا نشناخته رفته. تو هم ای نازنین قدر مرا نشناخته رفته. تو سنگین دل تو سنگین دل. لولا لولا های لولا بلبل آمد بلولا. ای خدا ای خدا مادر من باز به من ده. مادر من اختر من گوهر من باز به من ده. مادر ناز پرور من گوهر من باز به من ده. بهترین من این حرف قطع سرود نمیدونم جنبست میتونم برک باشم ولی با سلامت باشم میذاریم به شرط دوی میبریم. خوب اکای خال محمد میگفتد که شما در روی صحنه بفهمم که خیلی کم است میبینم. چقدر است که روی صحنه است؟ طول
10 سال زود است که روی صحنه روی 10 سال از روی صحنه هستید؟ صحبت صنعت کار فعالیت دارم از سببی که بیشتر در چهاربینی سطح تلویزیونی و چهاربینی های دولتی کم اشتراک میکنم. از همین سبب ما رو نمیشناسم. از این پس کوشش میکنم که در نظر گرفته شده است مثلا چیزی پیور هست در نقشه هست همه سرودها خودخواه به نزدیکی پیشکشی تماشاگران میکنم. خب تا حال چند سرود و چند کلیپ پیشنهاد کردید برای تا حال 3 کلیپ و سرودها بسیار است. سرودها بسیار است لیک حرفی در گذاشته شده از اون پیشنهاد کردگی نیست. در آینده نقشه دارم که پیشکش تماشاگران میگردم. خب یک سوال که خواهم آمد چی سبب شد که مست برنامه گلناز رو انتخاب کردی برای اشتراک کردن؟ بسیار میدیم هنرمندایی که مثلا چهره‌های نو هستند هر آدم دل بودن نمیکنه که مقصد دستگیری کنه کسد با همین سبب آدم قد یک دور صحبت میشه معامله‌اش هم میفهمه بعد خودش هم کار میکنه. از همین سبب دل من خواست که در برنامه شما شرکت ورزم و اون چیزایی که من مقصد استفاده کنم نمیتونم اون رو ملکه خود از شما نیست استفاده برم از هنر شما. سلامت باشن. خب در توی معرکه اشتراک میکنه؟ همچنین سازنده؟ همه وقت. خب آرزوی دل شما چیست؟ آرزوی دل من از خودی که شوق و رغبت زیاد داشتم اشکالان الله که این حال کسبم رو ادامه داده ایستادم. در آینده نیز میخواهم یک هنرمندی خوبه که در دل مردم جای گرفته باشد و همه وقت این که نیست یک روی صحنه برآید با ترک صحنه کند. همه وقت در روی صحنه میخواهم باشم و از حالی مثلا همون سرودایی که باید من پیشنهاد کنم با طبع دل مردم یعنی در زندگی غریبی این چیزها بیشتر من رغبت زیاد دارم که مردم رو با واسطه همین سرود به خودم جلب کنم و روحیه اونها رو برام بردارم. خب اگه خانمان نام گوش کردم بیشتر آواز شما با ایرانی ها موافق میکنه. اگه موافق با اونها هست شما با آنها پیروی دارید؟ من تمام ژانر رو استفاده میکنم در وقتی سرود کنم. افغانی باشد ترکی باشد ایرانی باشد کلاسیک خلقی همه این ژانر رو مثلا من در خوانده میتونم در سرودایی که من آهنگ میسازم از همه همو گرفته یک سرود تیار میکنم مثلا نوآوری میکنم. خیال میکردم با منی دوست دارم عاشقمی فکر نمیکردم که یه روز میخوای ازم دل بکنی دروغ میگفته تو به من بدون من نمیتونی بدون من میمیری و بدون من دق میکنی دارم میمیرم بی تو من بی تو دارم کم میارم دارم میمیرم بی تو من بی تو دارم کم میارم آخر میدونه بجز تو کسی دیگه رو ندارم آخر میدونه بجز تو کسی دیگه رو ندارم خیال میکردم با منی دوست دارم عاشقمی فکر نمیکردم که یه روز میخوای ازم دل بکنی زنده باشن سلامت باشن.
اکی خواب ما در همین طول همین سوها که روی صحنه هسته یک لحظه خاطرمونه که تا حال از دل شما نرفته است خواه غمگینی باشد خواه خرسندی باشد یک لحظه اون رو برای مخلصان حساب کرده از غمگین نگذراندم خدا نگذرانه خوشحال بودم هم لحظه که خوشحالی من با پدر و مادرم است که من از شب بعد ناحیه برمیگردم و دیدار مادرم میرم خیلی خوشحال میشم چون که یک گفتگوهای او تمامی مشکلات تمامی در کارهای هم برای هم موفقیت ها از دعای مادر است من همین لحظه رو فراموش نمیکنم این لحظه ای که اول روی صحنه برآمدم با دستگیری استادان بود عموما تمامی در زندگی چی کاری من انجام میدم لحظه خاطرمون است بهترین سلامت باشن و درباره خودتون قصه میکردن معلومات میدادن بعدا اقتصادی خودتون میخونن جواب است من خوابانات سفرزاد هستم از ناحیه تیرمالی شهرک سوید مجرد هستم سال تولدشون سال 29 اکتبر سال 1998 در اویلت 4 بچه هستیم من کار خودتون هست سنت با فعالیت هم سنت بود سلامت باشن یک سوده که به خود شما پسند است پورا با مپسند بشنه کنن بجام بس ای عشق نگفتیم جدایی دارد غم و درد بدوایی به ما نشسته هر سر راه محتاج به یار بی‌وفایی به ما نشسته هر سر راه محتاج به یار بی‌وفایی محتاج به یار بی‌وفایی از تو جدا با درد و غم آشنا به وفا تو مشو از من جدا به وفا تو مشو از من جدا درد مرا با نگاهت کن دوا به وفا تو مشو از من جدا دلربا تو مشو از من جدا باز دیگر جدایی دورو به وفایی باز دیگر جدایی دورو به وفایی شدم من خسته از این یار مکن خطایی شدم من خسته از این یار مکن خطایی نغمه بود نسوزه آن زمان که با تو بودم تو میدانیم بروزه از تو بودم با تو بودم نشود که زمانه تو شبی خار عزیزم نشود که زمانه تو شبی زار عزیزم باز دیگر جدایی دورو به وفایی شدم من خسته از این یار مکن خطایی شدم من خسته از این یار مکن خطایی بهترین سلام گواری دارم که با روزهای نزدیک علاقه موفق میشه بهترین سلام خسته نگردم زنده باشد خوب بار دیگه شما رو خوش آمدید میگم با برنامه گل ناز زنده باشید چگونه بود برنامه که شما پسند بهترین چیزایی که ما نفهمیده
الکی خبردار شدیم در آینده که مثلا در آینده با دیگر برنامه که دعوت شدیم می‌تونیم با تئوری خوب سلام باشن چی گفتنی ها دارد برای مخلصان سامانه فراموز بله مخصوص اول سلام با همه کل مخلصانی که کل دوستانی که این حال ما رو تماشا میکنند با دیگر گفتنی هم که همه وقت در کارهایشون برداری خواهانم بگذار همه وقت چون مردم تاجیکستان باشد چه تاجیکستانی چه کلی دنیایی که مثلا ما رو این حال تماشا میکنند غریبایی که دور از وطن هستند ما رو تماشا میکنند با آنها در کارهایشون برداری تن صحت عمر بردوام خواهانم بگذار همه وقت سربلند باشند دستگیری ما رو هیچ وقت فراموش نکنند. زنده و سلامت باشند. بار دیگر خوش آمدید. مخلصان عزیز اینجا رسیدیم به فرجام برنامه گل ناز. مهمان نوبتی ما بودند خال محمد سفرов. باری دارم که برنامه با شما پسند آمد. تا برنامه های دیگر خداوند نگهدار. خیر عزیزان.